امروز قراره با یک گروهی از بچه‌ها و دوستانی که عکاسی شب میکنن از آسمان شب بریم سمت سپیدان، پیست اسکی پولادکف، تا عکاسی کنیم از آسمون کهکشان. اول ماه قمریه، ماه تو آسمون نیست، تاریک، قشنگ کهکشان خیلی بهتر مشخصه و میشه عکسای خوبی گرفت. تا حالا امیدوارم که بتونیم عکس خوبی بگیریم، هوا که صافه. بریم ببینیم حالا چی کار میتونیم بکنیم. تقریبا یه 105 کیلومتری 110 کیلومتری از شیراز فاصله داره سپیدان. هواش هم خنک‌تره، شیرازه تقریبا 5-6 درجه 6-7 درجه شاید خنک‌تر باشه، بیشترم. و شب و دیگه اونجا میمونیم تا صبح عکاسی میکنیم. گفتم حالا دیگه تو این سفری که خودم دارم میرم شما رو هم همراه کنم، ببینیم چی پیش میاد، چی گیرمون میاد، تصویر چه میگیریم. و آخر ویدیو دیگه اون حالا تایم لپس من میخوام بگیرم، چند تا تایم لپس میگیرم از کهکشان، ببینیم چجوری میشه دیگه. آخر ویدیو میبینید حتما. دیگه این منطقه که میایم بیشتر درخت‌ها، بیشتر که چه عرض کنم، تمام درخت‌ها سیاه درخت میشه. اون درخت‌های سردسیری مثل هلو، گیلاس، سیب، زردآلو، آلوسیا، منطقه کلا درختاش همین. حالا این چیزایی که اطراف اون هست بیشتر انگوره. هرچی جلوتر میریم باز با آقایی هستن که این میوه ها رو دارن. رسیدیم پیست پولادکف. هوا چه خنکه، البته تو سایه هستم خوب خنکه. دما که حدوداً 28 درجه اینجا. گفتم اون نسبت به شیراز 10 درجه 11 درجه اختلاف دما داره. حالا منتظر بشیم بچه‌ها بیان، هنوز هیچ کس نیومده. حالا تا بچه‌ها میان یه تصویری از زمستون این مسیرم بذارم. 3 سال پیش بود فکر کنم اومدیم، رفتیم آبشار مارگون. بچه‌ها بالاخره جمع شدن، ما بریم سوار تلکابین میشیم بریم اون بالا تا آفتاب غروب نکرده یه تصویر بگیریم. برای بچه عکاس. چند دقیقه میشه تا بریم بالا؟ 10 دقیقه. به به خنک، هوا خنک. فقط تابستون به خدا زود تموم شه که گرما واقعا عذاب. آقای سپهر معینی، در سپهر یه بار اومدی با هم؟ آره رفتیم تخت جمشید و اکتشاف صد داریوش. رفتیم صد داریوش. چقدر پیر شدیم. استاد نباشه عکاسی آسمان شب اومدیم در جوارشون. دم شما گرم. بریم حالا ببینیم امشب چیکار میکنیم. چه بادی هم میاد. سپهر سلام خدمت دوستان عزیز. اینجا که میبینید بهش میگن قله قوچخوس. 3300 متر از سطح دریا
که بلندترین قله پیست اسکی پولادکف هم هستش. اینجا که هستیم روبرومون که نگاه کنید یه قله هستش به نام قله روند، تقریبا 3900 متره. بعد قله برنفیروز هستش، قله قلادگرد هستش. قله هایی که از دور پیدا هست اونم قله های گره. سپه چیکار می‌کنی؟ دارم آمادهش میکنم برای عکاسی از ماه. تلسکوپش هم آورده سپهر. بریم از داخل تلسکوپ هم نگاه کنیم ببینیم مشخص میشه یا نه. میبینیم اون کوه میبینی؟ این بالا افتاده سمت راست بالا یه نقطه روشنه. گوشه نداری؟ بزن نور افتاده روش. آره این یکی از قله هاشه دیگه. نور خورده رو اونو که قله رو میتونه. بچه‌ها در حال جست گرفتن. دستتو بیار این ورتر. سپهر هم در حال داد زدن. دستتو بیار سمت بچه‌ها. مثلا عکاسی یادمون بده عکس شب خدا خیلی با اینا بهتر نهادی نمیشه. میگم کجا بردی؟ اونجا رو میز اوبره. علی آقا چطوره؟ عالی. اولین درس عکاسی آسمان شب اینه که از شکمت شروع کنی. برای عکاسی آسمان شب و دیدن بهتر کهکشان راه شیری و ستاره ها باید به منطقه‌ای بریم که آلودگی نوری کمتری داشته باشه. برای این کار میتونید از سایت لایت پولوشن مپ کمک بگیرید تا منطقه مورد نظر رو پیدا کنید. هرچقدر روی نقشه به سمت رنگ مشکی بریم آلودگی نوری کمتری داریم. توی ایران همونطور که میبینید فقط کویر لود و مرکزی هست که کمترین آلودگی نوری رو داره. یه برنامه دیگه که میتونید ازش استفاده کنید استلاریومه. با این برنامه میتونید زاویه حرکت ستاره ها، کهکشان، خورشید، ماه و هر چیزی که توی آسمون هست رو ببینید که چه ساعتی در چه نقطه‌ای از آسمون قرار میگیره. دارم چند تا عکس میگیرم ببینم چجوری وضعیت شهر اردکانه. خیلی آلودگی داره اینجا. توی آسمون شب تنها چیزی رو که من میدونم جهتیابیه که میتونیم از طریق ستاره قطبی جهت شمال رو بفهمیم کدوم طرف، دیگه بقیه جهت هم از همین طریق مشخص میشه. حالا از کجا مشخص میشه؟ یه چند تا ستاره از شبیه به ملاقه که حالا اون لبه ملاقه رو امتدادش رو بدیم تقریبا فکر کنم 4 برابر 5 برابر اون دو تا ستاره میرسیم به ستاره قطبی که میشه شمال. با 2 صورت فلکی میتونیم ستاره قطبی رو پیدا کنیم. یکی دوب اکبر یا ملاقه بزرگ که توضیحش رو دادم و توی تصویر هم میبینید. یکی دیگه صورت فلکی ذات الکرسیه که شبیه به حرف M یا W.
اگر نیمساز زاویه پایینی رو امتداد بدیم به ستاره قطبی میرسیم. حالا چرا این ستاره از دید ما ثابت و ستاره های دیگه دورش میچرخن؟ چون تقریبا در امتداد محور چرخش زمین قرار داره، در طول شب حرکت کمی داره و به همین دلیل از دید ما ثابت به نظر میرسه. مرکز راه شیری حدود 26,000 سال نوری از ما فاصله داره و در جهت صورت فلکی قوس قرار گرفته. وقتی به سمت جنوب نگاه میکنیم در واقع داریم تقریباً به سمت مرکز کهکشان نگاه میکنیم. در اون ناحیه تعداد بسیار زیادی ستاره و سحابی در خط دید ما قرار داره. به همین دلیله که نوار راه شیری اونجا پرنورتر و واضحتر دیده میشه. هرچقدر از نیمکره شمالی به سمت نیمکره جنوبی بریم، مرکز کهکشان بسیار بالاتر از خط افق دیده میشه. این هاله سفید وسط عکسی که گرفتم کهکشان آندرومدا هست. قدیمی ترین گزارش ثبت شده از مشاهده کهکشان آندرومدا به بیش از 1000 سال پیش برمیگرده. سال 964 میلادی ریاضیدان و ستاره شناس ایرانی به نام ابوالحسن عبدالرحمن صوفی در کتاب صورالکواکب از یک لکه محو و ابری در آسمان یاد کرده. لکه ابری که امروزه به نام کهکشان آندرومدا شناخته میشه. تا اوایل سده 20 میلادی دانشمندان فکر میکردند که کهکشان راه شیری تنها کهکشان جهان هستیه، اما در سال 1923 ادوین هابل ستاره‌های خاص در این کهکشان شناسایی کرد و با اندازه‌گیری فاصله اونها نشون داد آندرومدا بسیار دورتر از اونه که بتونه بخشی از کهکشان راه شیری باشه. انسان برای اولین بار فهمید که راه شیری تنها جزیره ستاره‌ای در کیهان نیست، بلکه جهان پر از کهکشان‌های دیگری است که هر کدام میلیاردها ستاره در خودشون جای دادند. برای دیدن آندرومدا صورت فلکی ذات‌الکرسی رو پیدا کنید و طبق این تصویر در راستای ستاره‌ای که مشخص شده ادامه بدید. محدوده کهکشان آندرومدا رو میتونید پیدا کنید. از طریق صورت فلکی آندرومدا هم که شبیه به عدد 8 طبق تصویر میتونید این کهکشان که مثل لکه‌ای از ابر دیده میشه رو ببینید. ساعت 4:20 صبح، هوا هم دیگه کم کم داره روشن میشه با سپهر. تا الان داشتیم تایم لپس میگرفتیم. داریم ذوق شهابایی که تو عکسمون افتاده رو می‌بینیم. چند تا شهاب 20 توی عکس‌ها افتاده، خیلی قشنگ شده. هم با ستاره قطبی، هم تو دل کهکشان، جای همه خالی. نکته آخری که در مورد آسمان شب بهتون میگم رنگ ستاره هاست. رنگ‌های آبی ستاره جوان، زرد ستاره‌های میان سال مثل خورشید، قرمز و نارنجی ستاره‌هایی که به پایان عمرشون نزدیک شدند. داریم دیگه برمیگردیم سمت شیراز. امیدوارم که لذت برده باشید. آقا سپهر دمتون گرم. قربان شما، مرسی که اومدی و شبمون رو زیباتر نورانی کردی. دمت گرم، کلی یاد گرفتیم. مطالب جدیدی بود که واقعا خوبه. حالا نمیگم کسی علاقه داشته باشه قطعا میره عمقی یاد میگیره، ولی حالا برای ما این سری نکات هم بدونیم در مورد آسمون و این ستاره ها که چی به چیه خودش خوبه. منتظر ویدیو بعدی باشید. ویدیو قبلی هم از فراترکه ها، آرامگاه فراترکه ها و اون شاهان محلی پارس گرفتم، میذارم بالای صفحه، حتما برید ببینید. دمتون گرم، تا ویدیو بعد، بدرود. خدا